سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه لازانیای فوق‌العاده خوشمزه و جذاب و خوشرنگ رو ببینیم. برای درست کردن لازانیا ما نیاز به سس بشامل هم داریم که درست کردن این سس خیلی راحته. پس با من همراه باشین تا یه لازانیای خوشمزه و جذاب درست کنیم. مواد لازم: ما برای درست کردن سس بشامل نیاز داریم به 2 لیوان شیر، 2 قاشق غذاخوری پر آرد و 50 گرم کره. و برای درست کردن مواد میانی گوشتی نیاز داریم به 400 گرم گوشت چرخ کرده، 2 عدد پیاز نسبتاً کوچیک یا 1 پیاز بزرگ، 1 قاشق غذاخوری پر رب، 1-2 قاشق آب لیمو، نصف 1 فلفل دلمه‌ای بزرگ یا 1 فلفل دلمه‌ای کوچیک، 10 عدد قارچ، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری که نصف برای گوشت و نصف برای سس بشامل قرار استفاده کنیم، زردچوبه 1 قاشق چایخوری پر، پودر آویشن 1 قاشق چایخوری پر، جوز هندی نصف قاشق چایخوری که اختیاریه و نمک به میزان لازم. همچنین نسبت به اندازه ظرفمون نیاز داریم به لازانیا که من حدوداً از 12 تا ورقه لازانیا میخوام استفاده کنم و نیاز داریم به حدوداً 400 گرم پنیر پیتزا که میزانش سلیقه‌ایه و میتونین کم و زیادش کنیم. اگه دوست دارین که لایه‌های لازانیا خوب رو هم فیکس شن و خیلی منظم و مرتب در بیاد لازانیاتون و لایه‌ها چسبندگی داشته باشن، حتما از سس بشامل استفاده کنیم و حذفش نکنیم. خب برای درست کردن سس بشامل من اول 50 گرم کره رو میذارم که گرم شه. حالا بهش آرد اضافه میکنم و با کره یه چند دقیقه تفت میدم تا خامی آرد گرفته شه. نمیخوایم که آرد رو سرخ کنیم، فقط اگه یه چند دقیقه تفتش بدیم کافیه. خب من آرد رو همراه کره تفت دادم. حالا بهش 1 لیوان شیر رو اضافه میکنم و سریعا میزنم تا آرد گوله گوله نمونه و کاملا یه دست شه موادم. حالا لیوان دوم شیرم اضافه میکنم و مدام هم میزنم تا کمی غلیظ‌تر شه. موادم کمی که غلیظ‌تر شد بهش فلفل سیاه، جوز هندی و نمک رو اضافه میکنم و دوباره به هم زدن ادامه میدم تا زمانی که سس به غلظت دلخواهم برسه. خب الان سس بشامل من به غلظت دلخواهم رسیده و نه خیلی سفته و نه شل آبکیه. در همین حد باشه غلظتش کافیه، چون بعد سرد شدن کمی غلیظ‌تر میشه و خودشو میگیره. میبینین غلظتش در چه حدیه؟ من الان حرارت رو خاموش کردم. توی این مرحله نمکش هم تست کنین که اگه کم نمک بود بهش دوباره کمی نمک اضافه کنین تا سستون بی‌مزه نشه. اگه دوست داشتین میتونین بعد اینکه از رو حرارت برداشتین بهش کمی خامه هم اضافه کنین. اما من دیگه بهش خامه رو اضافه نمی‌کنم. خب الان سس بشامل ما آماده است. فعلا میذارمش کنار. میتونین تا زمانی که خنک شه هر از گاهی همش بزنین تا سستون روی نبنده. خب حالا بریم که مواد گوشتی لازانیا رو آماده کنیم. برای درست کردن مواد گوشتی داخل یه مایتابه حدود 1 قاشق روغن میریزم تا داغ شه. و بعد پیاز رنده شده یا نگینی ریز خورد شده رو اضافه میکنم و همراه روغن تفت میدم تا سبک شه. برای درست کردن مواد گوشتی بهتره که از روغن خیلی کمی استفاده کنین، چون بقیه موادمون زیادی چربن و اگه توی این مرحله هم از روغن زیادی استفاده کنین لازانیاتون بیش از حد چرب میشه. حالا به پیاز گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنم و همراه پیاز تفت میدم تا گوشت رنگش عوض شه و باز شه.
خب من گوشت رو همراه پیاز تفت دادم. حالا بهش زردچوبه، فلفل سیاه و نمک رو اضافه میکنم و دوباره کمی تفت میدم تا بوی خامی زردچوبه گرفته شه و ادویه خوب با گوشت مخلوط شه. حالا بهش رب رو اضافه میکنم و دوباره کمی تفت میدم تا رب رنگ باز کنه و خامی رب گرفته شه. من گوشت رو با ربم خوب تفتش دادم. حالا قارچای اسلایس شده رو اضافه میکنم و بهش رو حدود 1-2 قاشق آب لیمو اضافه میکنم تا رنگشون سیاه نشه. و همراه گوشت کمی تفت میدم تا نرم شن و آبشون کشیده شه. خب من موادم رو خوب تفت دادم و آب قارچ الان کشیده شده. حالا حدود 1 فنجون آب جوش اضافه میکنم و میذارم با در بسته بپزه و آبش کشیده شه. اواخر پخت فلفل دلمه‌ای هم نگینی خورد میکنم تا بعد اینکه آب مواد کشیده شد بهش اضافه کنم. میتونید فلفل دلمه‌ای هم همراه گوشت بذارین بپزه، اما من دوست دارم بعد اینکه گوشت پخت فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه کنم تا مزهش زیادی به خورد گوشت نره و خیلی نرم نشه. خب الان آب مواد گوشتی کشیده شده. حالا فلفل دلمه‌ای رو اضافه میکنم و در حد مخلوط شدن یه تفتی میدم و از رو حرارت برمیدارمش. خب مواد گوشتی لازانیامون هم آماده شد. فقط حواستون باشه که حتما آب اضافیش کشته شه و بعد از رو حرارت بردارید. داخل آب جوش و نمک من 2 قاشق روغن ریختم و حالا لازانیا رو به صورت ضربدری یکی سری میزنم داخل آب که حدود 8 دقیقه بپزن و کمی نرم شن. بهتره که لازانیا رو به این حالت بذارین داخل آب که به هم نچسبن و راحت تر از هم جدا شن. خب بعد حدود 8 دقیقه لازانیا به این حالت نرم شده. دیگه بیشتر از این نمیذارم که نرم شن و بپزن، چون قراره که داخل فر بپزه و خوب مغز پخت شه و نیازی نیست که توی این مرحله مغز پختشون کنی. شما هم نسبت به نوع لازانیایی که استفاده میکنین زمان و نحوه پختی رو که رو جعبه نوشته حتما رعایت کنین. حالا برمی‌دارم و میریزم داخل آبکش و روش کمی آب سرد میگیرم تا نشاسته اضافیش گرفته شه. بعد آبکش کردن میتونیم ورقای لازانیا رو از هم جداشون کنیم و بذارینشون روی سینی یا مثل من رو دیواره یه آبکشی یا ظرفی بذارین تا به هم نچسبن و راحت تر بتونین ازشون استفاده کنین. فر رو با دمای 180 درجه سانتیگراد روشن کنین تا گرم شه. حالا کف یه ظرف پیرکس رو با یه لایه از سس بشاملی که درست کردیم میپوشونیم تا لازانیا بعد پخت به ظرف نچسبه و راحت تر از ظرف جدا شه. حالا یه لایه لازانیا میذارم. اندازه لازانیا رو نسبت به اندازه ظرفتون تنظیم کنین و اضافیش رو بگیرین تا خیلی منظم تر در بیاد لازانیاتون. حالا یه لایه سس بشامل میریزم. یه لایه از مواد گوشتی میریزم. روش کمی پودر آویشم میریزم و یه لایه پنیر پیتزا. هر مقداری که دوست داشتین بریزین. این مواد سلیقه‌ایه و خودتون نسبت به سلیقتون کم و زیادشون کنین موادتون رو. حالا دوباره یه لایه از لازانیا میذارم. و دوباره همون مراحل قبلی رو تکرار میکنم تا زمانی که برسم به آخرین لایه.
روی لایه آخر دیگه از مواد گوشتی استفاده نمی کنم و فقط از سس بشامل و پنیر استفاده می کنم. روی لازانیا رو کاملا با سس بشامل می پوشونم. باید کاملا روی خمیر لازانیا رو با یه لایه از سس بپوشونیم تا داخل خمیر لازانیامون خشک نشه. خب حالا روش رو با یه لایه پنیر می پوشونم. حالا میذارمش داخل فری که از پیش گرم شده تا با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت حدوداً نیم ساعت بپزه و پنیرش طلایی شه. میتونید اواخر پخت گریل بالا رو روشن کنید تا پنیرش خوش رنگ تر شه. اینم از لازانیای خوشمزه و جذاب ما. اجازه بدین یه مقدار از داغی بیفته و بعد به اندازه های دلخواهتون برش بدید. این لازانیا اصلا شلوول نیست و حالت خودش رو خوب حفظ میکنه چون از سس بشامل استفاده کردیم و لایه ها خوب به هم چسبیدن. خیلی راحت هم از ظرف جدا میشه و اصلا خشک نشده و به کف ظرف نچسبیده. تعداد لایه هاش هم شما میتونید نسبت به اندازه ظرفتون بیشتر یا کمترش کنید. میبینید چه خوب لایه ها به هم چسبیدن و لازانیامون اصلا حالت شلوول نداره. خیلی بیش از حدم چرب نشده و روغن زیادی پس نداده. امیدوارم شما هم این لازانیای جذاب و خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشین.